رسیدی؟ آره مثل همیشه. حاضری قدیر؟ حاضرم. یواش یاشار. حالا تو. قول میدی همیشه دوست من باشی؟ آره قول میدم. دوست تا قیامت. قول.
Canım sen çaldın Ay Mirzaday Ay Mirzaday Koy badanalı Yine ya da saldın elim yanık keremi Canıma gol saldı Ay Mirzaday تو این آتش و بلوا نشستی که چی؟ این ساز اگه دست یه بچه باشه یه جور میخونه دست جوونام یه جور میخونه تو دست پیرمردا اما یه آواز دیگه داره تو دشت، جلگه، صحرا هر جا یه آواز داره آدمو که نمیتونن از عشقش جدا کنن میتونن عشقه که منو به اینجا کشونده عمو کبیر اسم منو از کجا میدونی؟ کیه که تو رو نشناسه مرد آواز ایل منو به خاطره های دور میبری جوون نه چندان دور داشتم می اومدم صدا تو شنیدم چه خوش میخوندی چی میخوندم؟ اسبهای جنگی از دیدن مردان شیهه سر میدهند و سم خود را بر زمین میکوبند سلحشوران از هر قوم و طایفه به نماز میایستند تا با دلهای روشن بر دشمن بتازند مؤذنان آوا سر داده و اذان صبح میگویند و امروز روزی است که عاقبت سپیدی بر سیاهی چیره میگردد خوب همه را از بر کردی عمو کبیر من همه آموخته هم از توه همیشه گوشم به صدای ساز و کلامت بوده یاشارم بود تو قهوه خونه روی تخت دوتایی به سازت گوش میکردیم عالمی داشتی ساز به دست رو زین اسب آواز میخوندی و میتاختی ما دنبالت تو هم رو سرمون نو یاشار از پشت شاخه درخت میپرید و تا پای کو یه نفس دنبالم میدوید از اون سمت یاشار جلو میپیچید از اون طرفم قدیر تو قدیری سلام باشی از 20 سال پیش که پدرم منتقل شد جنوب ندیدمت عاشق چقدر دلم بر آوازت تنگ شده بود یاشار من کجاست؟ من خیلی نگرانشم الان 3 روز رفته به یک مأموریت همش چشمم به این دره راستش عمو کبیر من باید فوراً برم پیش خورشید خان ولی جاشو نمیدونم تو منو میبری
بیا بریم تا دیر نشده. همیشه مزاحمی برای رویاهای ما هست. منطقه پر از نفوذیه. بیا قدیر، بیا سوار شو بریم. قدیر، سوار شو بریم. درست گفتی، منطقه کاملا نامنه. بهتره هرچه زودتر را بیفتی، ممکنه بریزن سر. نگرش دار. پورته! خیلی خوب، زود باش بیا بریم. چی کار میکنی؟ روشنش کن! دنبال اینن، مال شما! همین یه فشایی مونده. من میرم. مواظب خودت باش. مواظب باش. قدیر! حواسم هست. عمو کبیر، سوختم قدیر. جوانای این دیار عشق تیر دارن. صدای ددقلقت تو گوششونه. اون میگه راز موندگاری به نبرده، مثل کلاهمون. یه دستت ساز، یه دستت شمشیر. Havadaki şahım kimin, havadaki şahım kimin? Dökülmeli kan üstüne, dökülmeli kan üstüne, kan üstüne, kan üstüne. بیاین.
کبیر. چقدر به نظرم آشناست. که آخرش تو هم از با افتادی هاشم. عین گل محمدی یکی یکی پرپر میشه. اون از یاشار و حمید، اینم از کبیر. کبیر حیف شد بابا، کاش زودتر رسیده بودی. اینجور رفتن حیف نیست آی پارا. کبیر مرد بود، مردانم رفت، مردانه رفت. خورشید خان، ببینین نظامی عراقی هن لباس کردی تنشون کردن. حرمت این رخت به تن شریفیه که دست به آستینش ببره، به ولد کرده، به قومیه که سخت و سرد این روزگار رو با گرمی تنش تاق بزنه. توف به امیری که روانه این خاک. این بیش هزار گورستانتون میشه. لباس ها رو از تنشون در بیارین، ببرینشون زیر اون باریک سنگ. هیچ کدوممون اهل ساز نیست که یه دم عین خودت بخونه. های کبیر، این کوها سنگ به سنگشون، بند به بندشون برات زجه میزنن. ناحه تو گریه خاکه، تربتت آذرستانه. کبیر عاشق. سمعا وطاعة. شكو Dolaydın dolan yerde, dolaydın dolan yerde, dolup halgi boğan yerde, boğan yerde. Ol eşin olan yerde, ana zülfün yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya derdim alım. Ol neşir olan yerde, ol neşir olan yerde, ana zülfün yalan dünya, yalan dünya.
گرفتمش. چیکار کنی؟ بیا غریب، این جورا مال خودمه، بپوش که اینقدر نگی پام یخ کرد. ببین آی پارا، ببین چه کپکی گرفتم. علی روش بگو ولش کنی وگرنه به آقا معلم میگم. یاشار ولش کن بره. خیلی دنبالش کردم. یاشار به بابای قدیر آقا معلم میگم که ولش نکردی یا یالا. قاضی دارید اینجا وقت طرف بهتر فوراً راه بیافتید، همه جا رو به دقت بگردید. شاید ردی از یاشار و حمید پیدا کنید. خورشید خان، هر جا که فکرشو بکنید گشتیم، همه جای کوهستان هیچ اثری ازشون نیست. بازم صبح زود 2 نفر فرستادم سمت سیاکو. یعنی مهمات خالی کنید. از یاشار چه خبر؟ هنوز هیچی. خورشید خانم خیلی ناراحته. سلام خورشید خان، دیروز نیومدی. فرمانده قاسمی خیلی نگران شد. همه اومدن؟ همه منتظر شما. سلام. سلام. صبونت رو آوردم. دست درد. باعث زحمت شد. نه زحمتی نیست. یادگار بچگیمه. هنوز نگرشون داشتی؟ آره، وقتی تصمیم گرفتم پام بکنم دیگه بزرگ شده بودم، اما همیشه همراهم بود، حتی تو جبهه ها، هر جا که میرفتم. میدونی برام خیلی عزیز بوده. یادگار روزای خوب. هنوزم میوه ها رو اون بالا آویزون میکنی؟ مثل یه باغ میوه است، نگاه کن. میخوای برات بچینم؟ نه، بدون یاشار لطفی نداره. یادش بخیر. تو و یاشار همیشه میرفتین قلاب میگرفتین و میوه ها رو میدزدیدین. آره، چقدر خوب یادت مونده. چقدرم سر این کارو کتک میخوردی. شکمو بودین دیگه. هنوزم هستی؟ چی بگم؟ کاش از یاشار خبری میشد. چیکار کنه خورشید خان؟ یه دقیقه صبر کن، با هم میریم. هر جا ردی از یاشار و حمید پیدا کردید اونجا رو خوب بگردید. به چشم خورشید. حرکت میکنه. خورشید خان، منم با تو میام. تو بهتره بمونی یا استراحت کنی؟ حالم خوبه. بعدم من و شما و یاشار با فرمانده قاسمی یه جلسه توجیهی داریم. مگه همچین قراری نبوده؟ چرا؟ خب پس برنامه کار مشخصه. های پرند؟ قدیر؟ هنوز از یاشار که خبری نشده. اون بعد از عملیات شناسایی قراره بره پایگاه. آهای خورشید کجا؟ تو لشکره. حیف این نام برای تو. باز آقل خاله شروع کرد. اون بره کو؟ این زوزه گرگه. داد مگه شکست؟ برنود خفست؟ توف بی حیا به این ستما. مردین شما؟ کردین شما؟ بو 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 بو.
سلام فرمانده. سلام فرمانده. خوش اومدی خورشید. خیلی ممنون. یه روز وقتی می اومدیم تو را برخوردیم با آدم آی پارا حمید اون افتاده اومده یهو افتاد رو زمین بیهوشه همونجا سمت گوسفندا. اونم هست فقط حمید اونجاست افتاده تنهاست. اومدم.